سلام به دوستان عزیزم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز میخوام براتون یه شکلات خوشمزه و راحت درست کنم. این شکلات خیلی راحت تهیه میشه و خیلی هم خوشمزه است. شما میدونید که تا چند وقت دیگه فلنتاینه و شما این شکلات خوشمزه رو میتونید درست کنین و به کسی که دوست دارین هدیه بدین. خب من اول باید این شکر رو کاراملی کنم. مرحله کاراملی شدن به این ترتیبه که من 100 گرم شکر دارم. وقتی که مایتابه رو روی گاز میذارین، یه مقدار اول شکر میریزین، یک دفعه شکرتون رو نمیریزین، تا این شکر هم میزنین و هم میذارین که آب بشه. خب این مرحله که اینجوری شد، شکرمون به این رنگ در اومد، بقیه شکرمون رو اضافه میکنیم. من در 3 مرتبه این کار رو میکنم تا کاملا تمام شکرمون کاراملی شه. این شکر ما کاملا کاراملی شد. ببینید چه رنگ قشنگی شد. من در 3 مرتبه شکر رو ریختم. مغز فندق و حدود 100 گرم مغز فندق دارم. این مغز فندق رو توی فر گذاشتم به مدت 12 دقیقه درجه 180 تا یکم حالت بریون شده. مغز فندقم رو به شکرم اضافه میکنم، یکم هم میزنیم که قشنگ شکر با فندق قاطی بشه به این صورت. خب بعدش هم میریزم روی کاغذ مخصوص فر که خنک بشه، چون بعدش باید آسیاب بشه. به این صورت میریزم. خیلی باید مواظب باشین این مرحله که یه وقت این شکر روی دستتون نریزه. خب من برای این شکلات 125 گرم مغز پسته استفاده میکنم، 125 گرم پودر شکر، یعنی مغزم و پودرم تقریبا برابرم. مغز پستم رو فکر میکنم کاملا آسیاب شده. سفیده کتمرمون رو کم کم اضافه میکنیم. خب این خمیرمون رو به این صورت لول میکنیم. برای این اندازه مغز نصف سفیده تخم مرغ کافیه. یک سفیده رو احتیاج نیست کامل بریزین و اگر یک وقت میبینین که حالت چسبندگی زیاد داره، میتونین یکم دیگه از پودر مغز پسته استفاده کنین. من ساعت کارم هم اومدم یک کمی پودر شکر پاشیدم که مغزم کمتر بچسبه. خب اینا رو به این صورت یکم میذارم این برتر، چون میخوام شکلاتام خیلی کلوف نشن، و اینا رو به این صورت میبریم. به این اندازه، احتیاج نیست که بزرگتر ببریم. خب اینا رو بریدم. حالا مغز فندقمو که خنک شده تو آسیاب میریزم که آسیاب بشه. خب این مغز فندقمون رو آسیاب کردیم. یه قاشق گلاب من به این مغز فندق اضافه میکنم. اینجوری کاملا هم میزنید، به خاطری که میخواییم خمیر پستمون رو داخل اون بذاریم که اینا کاملا به خمیر پستمون بچسبه. این خمیرامونو به صورت یه توپ کوچیک در میاریم به این صورت. بعدن اینا رو با خمیر فندقمون آغشته میکنیم به این صورت، اینجوری. دوباره یکی دیگر رو براتون نشون میدم.
خب دوباره همینجور اینو به خمیر فندق آغشته میکنیم، به این صورت. خب من از این چوبای کوچیک استفاده میکنم، این چوبا رو بعدش به این صورت داخل خمیر فشار میدیم و تا آخر فرو میکنیم. من این خمیر رو مدت 20 دقیقه در یخچال میذارم که یکم صفر بشه، برمیگردم طریقه آب کردن شکلات رو بهتون نشون میدم. حدود 250 گرم شکلات تیره من واسه این شکلات استفاده میکنم. این شکلات رو میخواییم آب بکنیم، من ریز کردم. یه قابلمه آب جوش میاریم، نصفش رو آب میکنیم، بعد که جوش اومد یک کاسه روی اون میذاریم. شکلات ما نباید با آب دسترسی داشته باشه، یعنی آب نباید به شکلاتمون بپاشه. شکلات رو در ظرف میریزم و آروم آروم هم میذاریم تا این شکلات ما آب بشه. خب این شکلات آب کردمون رو میذاریم به دمایی برسه که راحت بتونیم کف دستمون بریزیم، یعنی نباید گرم باشه. این شکلات ها رو من اینجوری داخل مایه شکلات فرو میکنم به این صورت، بعد اینجوری میچرخونم که قشنگ شکلات های اضافیش بریزه به این صورت، بعد میذارم داخل بشقاب. خب این شکلات های خوشگل ما آماده است. یکیشو الان من برای شما میبرم. ببینید چقدر داخلش قشنگه. امیدوارم درست کنین و از این شکلات خیلی خیلی خوشمزه لذت ببرین. تا برنامه بعد، همه شما رو به خدای